سلام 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 به کامیتون من خیلی خوش اومدید. نازی هستم. امیدوارم که حال دلتون خیلی خوب باشه. امروز میخوام دو تا از عطرهای محبوب برند دیور رو مورد بررسی قرار بدم، ژادور و ژادور اینفینیسیم. پس تا انتهای ویدیو همراه من باشید. دیور یک برند فرانسوی هستش که توسط کریستیان دیور طراح لباس و مد در سال 1947 تأسیس شدش. اولین عطر خودشون رو به اسم میس دیور در سال 1947 وارد بازار کردن و تا به الان نزدیک 286 تا عطر در واقع تولید کردن که جدیدترین اون هم برای سال 2024 هستش. یک عطری در واقع توی سال 2024 تولید کردن به اسم میس دیور، در واقع گرامی داشته. اولین عطر هستش، همه نوت‌های در واقع عطر اصلی رو داخل خودش داره، فقط یه چند تا از داخلش حذف شده و شیشه اون هم به شکل کوزه های یونانی ته‌باریک در واقع طراحی شده یا همون گرگ آمفورا. اود اصفهان هم یک نسخه جدید وارد بازار کردن که خیلی عودی و گل روزی هستش. خیلی برام جالب بودش که روی این عطر معروف دیور اسم اصفهان رو گذاشتنش. یک عطر یونیسکس هستش. من امتحانش نکردم و خیلی دوست دارم ببینم چه جوری هستش. اگه شما اون عطر رو استفاده کردین و اطلاعی در مورد روایش دارین حتما تو کامنت ها برام بنویسید. خب میریم سراغ ژادور دوست داشتنی، محبوب و معروف. سال 1999 به بازار اومدش. تقریبا میشه گفت 25 سال پیش. اگه یک دختر خانم 25 ساله هستین، واقعا میتونم بهتون بگم که برای شما یک عطر نوستالژی حساب میشه و برای ما یک عطر خاطره انگیز. یک عطر کلاسیک و زنونه هستش، معتدل و شیرینه، خیلی عطر ملایم و دوست داشتنی هستش. ادو پرفیوم موندگاری اون 4 تا 8 ساعت هستش رو لباس. خب به تبع روی لباس ماندگاری بیشتری داره، پخش بوی نسبتاً خوبی هم داره این عطر. یک عطر گلی میوه‌ای هستش. تا به الان 25 تا فلنکه وارد بازار کردن. میتونم بگم هر سال در واقع یک نسخه جدید از این عطر وارد بازار شده. این عطر برنده جایزه فیفی اوارد شده. یک عطر کلاسیک و بالغه و رنج سنی 30 سال به بالا. البته عطر فوق‌العاده سلیقه‌ای، شما تو هر سنی که هستین و از این عطر خوشتون بیاد به تبع میتونید به راحتی ازش استفاده بکنید. ولی خودم به شخصه وقتی سنم کمتر بود اصلا نمیتونستم با رایحه این عطر ارتباط برقرار کنم. الان که یکم سنم بیشتر شده خیلی راحت‌تر میتونم این عطر رو قبول بکنم. به خاطر تجربه شخصیم دارم میگم که اگه یک دختر خانم جوانی هستین شاید برای اولین بار اگه این عطر رو بو کنین نپسندینش. برای این عطر خانم کالیس بیکر هستش و مدل تبلیغاتی این عطر هم خانم شارلیز ترون هستن و همونطوری که خودشون گفتن عطری هستش درخشان و رایحه طلایی مجلل اون مانند خورشید روی پوست می‌درخشد. The past can be beautiful. That is burning by my bed for you. A memory, a dream, but it's no place to live. And now is the time. The only way out is up. And it's not heaven. It's a new world. The future is gold. J'adore. Dior. بچه‌ها خیلی عطر شفافیه، خیلی عطر تمیزیه. وقتی من این عطر رو بهش فکر میکنم واقعا یاد یک عروس خانم میفتم. اگه میخواین عطر عروسی انتخاب بکنین واقعا گزینه مناسبی هستش. البته عطر عروسی خودم چانس شانل بودش، خب برای اینکه سنم کم بودش و واقعا اون عطر به نظر من جذاب و زیبا بودش. ولی اگه میخواین عروس بشین این عطر رو واقعا امتحان بکنین چون واقعا رایحه تمیزی داره. عطری هستش خیلی خودمونی، شما تو تمام محافل میتونید ازش استفاده کنید. هم میتونید به عنوان عطر روزانه انتخابش بکنید، هم عطر مجلسی، یعنی واقعا یه عطر همه کاره هستش. وقتی میخواین یه عطر خریداری بکنید به آکوردهای اون دقت بکنید. به هر حال الان ما به خاطر شرایطی که توش قرار دادیم زیاد عطرها در واقع در دسترسمون نیست که بخوایم روایح اون رو امتحان بکنیم. قبل از اینکه بخواین عطر رو از طریق در واقع سایت خریداری بکنید
کنید خیلی به آکوردهاش دقت کنید. خیلی آکورد میتونه بهتون کمک بکنه. مثال شما اگه یک نوتی رو داخل یک عطری دوست دارین، ممکنه داخل یک عطر دیگه به طبع اونجوری نباشه. پس جدول آکوردها خیلی میتونه کمک کننده باشه. بچه‌ها آکوردهاش گل‌های سفید، گلدار، میوه‌ای، شیرین، تازه، آبزی، مرکبات، پودری، اوزونیک و گل سرخ. و این رو دقت بکنید وقتی داخل جدول میاد آبزی و اوزونیک، مطمئن باشین که اون عطر حس تمیزی به شما منتقل میکنه، حس تازگی، حس هوای تازه، نسیم دریا. خیلی خب حالا بریم سراغ نوت‌های این عطر. نوت‌های اولیه‌اش گلابی، ملون، مگنولیا، بلو، نارنگی ماندارین و ترنج. نوت‌های میانی یاس، زنبقدره، مریم، فریزیا، روز، ارکیده، آلو و بنفشه. و نوت‌های پایانی مشک، وانیل، چوب سدر و شاهدو. خیلی عطر شلوغی هستش، خیلی نوت داره. همونطور که خودشون گفتن ژادور گلی رو اختراع کرده که وجود نداره و واقعا هم درست هستش. خیلی خب بچه‌ها اولش که اسپری میکنید خیلی عطر فرشی هستش، خیلی تازه‌ای هستش. چیزهایی که خیلی در واقع تو اولین اسپری شما احساسش میکنید مگنولیا، گلابی و ملون هستش. فوق‌العاده فرش تازه است. به خاطر همین میگم توی زمستون ممکنه زیاد نپسندینه، چون معمولا توی زمستون و هوایی که خیلی سرد، البته زمستونهای تهران که نه همچین هوا سرد نیستش، ولی خب وقتی هوا خیلی سرد بشه به خاطر اون گلای شفافی که اولش داره و اون حس ملونی که در واقع برای شما ایجاد میکنه، خب قاعدتا تو زمستون زیاد مورد پسند نیست. یک حس و حال شامپویی داره که ممکنه میگم اون حس تمیزی رو من به عنوان حس شامپویی گرفتم. حالا شما ممکنه حسای دیگه بگیرین، حس لوازم آرایش بگیرین، حس البته لوازم آرایش نه، چون لوازم آرایش یکم پودری طوره. یا میگم من به شخص حس تمیزی رو مثل شامپو ازش دریافت کردم. ولی مگنولیا، گلابی، لیمون، ملون و یکم که میمونه تبدیل میشه به یاس و زنبقدره. یاس و زنبقدره خیلی تو این عطر زیاد هستش. و در انتها هم که شما در واقع یه حالت پودری و گل رز رو دارین. عطر خوشبو و تمیزیه. حالا بریم سراغ عطر بعدی و این دوتا رو با هم دیگه مقایسه بکنیم. اگه تا اینجا ویدیو خوشتون اومده و به دنیای عطر علاقه دارین، لطفاً کار من رو سابسکرایب بکنین، چون قراره کلی ویدیو از عطرهای مختلف براتون بذارم. لایک و شیرم فراموش نشه و لطفا ویدیوهای من رو برای کسایی که به دنیای عطر علاقه دارن بفرستین، خیلی ممنون میشم. خب بریم سراغ ژادور اینفینیسیم. بچه‌ها خیلی با عطر ژادور متفاوته و از همین اول بهتون بگم به هیچ عنوان دی ان ای عطر اصلی رو داخل خودش نداره. یک عطر کاملا متفاوتیه، انگاری ژادور اورژینال رو با یک دسته گل مریم پوشوندن. هرچقدر ژادور ابتداش فرش بود، شفاف بود، گل‌های سفید داشت، تمیز بود، یکی عطر خیلی فضای خیلی گرمیه، خیلی بالغ‌تر از عطر اورژینال هستش. یک عطر گرم و شیرین مناسب استفاده برای زمستون و هوای سرد. به عنوان عطر در واقع مجلسی هم شما میتونید ازش استفاده بکنید. به نظر من عطر روزانه نیستش، بیشتر عطر مجلسی هستش یا عطرهایی که شما احتیاج دارین به یک رایحه قوی تر. غلظت این عطر ادو پرفیوم 4 تا 8 ساعت روی پوست ماندگاری داره. طبعا روی لباس خب ماندگاری خیلی بیشتری داره. روی پوست من این عطر میتونم بگم تا 6 ساعت هم ماندگاری داشتش. بخش بوی قابل قبولی داره، تا 2-3 ساعت اول بخش بوی خوبی داره. بچه‌ها طراح این عطر آقای فرانسوا دماشی هستش. اون عطر رو به شما گفتم اشخاص 30 سال به بالا امتحانش بکنن بیشتر ازش لذت میبرن. این عطر رو باید بهتون بگم باید اشخاص 40 تا 50 سال به بالا ازش استفاده بکنن. البته بازم از سلیقه‌ای هستش ولی فوق‌العاده عطر سنگینی از نظر من. خیلی توی این عطر بوی مریم بولد هستش. اگه واقعا به گل‌های مریم علاقه دارین میتونین این عطر رو انتخاب کنین، ولی گل مریم شفافی نیستش، گل مریم تر و تازه‌ای نیستش، خیلی بالغه، خیلی پخته است. Chin up. Flashy. Light.
Adore, Eau de Parfum Infinissime, the new fragrance, Dior. آکوردهای این عطر رو برای شما بگم: گل‌های سفید، گل مریم، چوبی، گل‌های زرد، مرکبات، شیرین. و نوت‌هاش هم برای شما بگم و بعد بریم اون رو تست بکنیم تا ببینیم چجوری هستش. نوت‌های اولیه‌اش ترنج، پرتقال خونی آبدار، فلفل صورتی. نوت‌های میانی یاس سامبا، گل مریم، گل یلانگ یلانگ، گل زنبقدره و گل رز و نوت‌های پایانی چوب صندل. خب من سمپل اون رو براتون تهیه کردم. در واقع عکس روش دقیقا مثل جعبش هستش و عکس شیشش رو هم داخلش زدن. حالا در مورد شیشش یه چیزی بهتون بگم. شیشه نسخه در واقع اورجینال یه شیشه ساده ای داشتش که جدیدن که دارن وارد بازار میکنن، مثل در واقع نسخه اینفینیتیمش 3 تا حلقه روی شیشه اون هستش و یکم توی نسخه اینفینیتیمش مایه داخلش یکم زردتر هستش و یکم پررنگتر هستش. خب بریم اینو تست کنیم روی دستمون. بچه اولش که اسپری میشه یک کوچولو مثل همون ژادور مثل تمیزی رو بهتون منتقل میکنه، ولی خیلی عمیق تر شده. بعد از اون که حالا من اینجوری میکنم یه ذره خوش بشه، حالا اگه چقدر داره دستش رو تکون میده. بچه‌ها دقیقاً یک حالت گیاهی داره این عطر که حالا ممکنه بعضیاتون مثل چوبی برداشتش بکنین، ولی برای من یه حالت گیاهی داشتش. وقتی که اسپری میکنید دقیقاً یکم گسی ترنج رو میتونید احساس بکنید. گسی ترنج رو قشنگ میتونید داخلش احساس بکنید. نوت‌های اولیه اون حالت اسپایسی بودن فلفل صورتی رو دقیقاً میتونید داخلش احساس بکنید. بچه‌ها پرتقال خونی که داخلش قرار داره مثل پرتقال ماندارین خیلی شفاف نیستش، خیلی مرکباتی و پرتقالی نیستش. یکم پرتقال حالا خودشون میگم پرتقال خونی آبدار، یکم گرمتر، پخته تر. از نظر بخوایم شبیهش کنیم به ژادور، اولش که اسپری میشه خب اون خیلی فرش تازه است و یه حالت تمیزی بهتون میده. این دیگه اون حالت تمیزی رو نداره، خیلی یه کوچولو خیلی کم اون حالت تمیزی رو داره و تو همون لحظه اول همون گسی ترنج و تندی فلفل صورتی و اون آبدار بودن و پختگی پرتقال خونی خیلی سریع این پکیج از بین میره. بعد از اینکه اینها میرن یواش یواش یاس و مریم خودش رو نشون میده. تو این مرحله شما یاس رو خیلی دارین. بعد از نیم ساعت که میگذره یاس هم خودش رو در واقع میکشه کنار و مریم فوق‌العاده خودش رو نشون میده و تا پایان با شما هستش. مریم و چوب صندل. چوب صندل یک کوچولو ممکنه چوبیش کنه، یک کوچولو ممکنه بهتون حس گرما بده، حس دودی بده، ولی خیلی ملایمه. چیزی که با شما هستش یک کوچولو شیرینی ملایم هستش، گرمی ملایم و گل مریم. بعد از نیم ساعت خیلی رایحه خطی میشه، خیلی بالا پایین دیگه این عطر برای شما نداره. در واقع یاس، مریم، صندل‌وود و یلانگ یلانگ. من یلانگ یلانگ رو نتونستم توش پیدا بکنم، اون خوشمزگی، اون کرمی بودن. بیشتر یاس رو میتونم توش احساس بکنم، مریم رو به شدت میتونم داخل این عطر احساس کنم. میتونین اون عطر رو اگه دارین استفاده میکنین، خب گفتم برای زمستون زیاد مناسب نیست، این عطر رو بگین برای زمستونتون، یا این عطر رو بگیرین برای مجلس شبتون، یا اگه مادر شوهر هستین ژادور رو برای عروستون بخرین، اینو برای خودتون تهیه کنین. میگم وقتی که میگذره شما یاس رو دارین و مریم رو. فوق‌العاده عطر خوشبویی هستش. یاسش خیلی شدید نیستش. میتونم تو ژادور بگم یاس و زنبق خیلی با هم دیگه کنار هم دیگه بودن. توی این عطر یاس و مریم خیلی کنار هم دیگه هستن. حالا جالبه بدونید که برای عصاره‌گیری در واقع مریم اومدن از یک روش خیلی قدیمی استفاده کردن. در واقع روشی هستش که خیلی وقت پیش از بین رفته، یعنی سال 1950 این روش از بین رفته و خانه دیور اومده حمایت کرده و به این روش گل‌های مریم رو در واقع عصاره‌گیری کرده. از نوشته براتون بخونم. میگه
که گل‌ها رو روی قاب‌هایی که بالای نازکی از گریس گیاهی پوشانده شده پخش می‌شوند که به آرامی عطر اونها جذب میشه. قاب‌های چوبی هر 24 ساعت یک بار چرخونده میشن و دوباره با گل‌های در واقع تازه پوشانده میشن و رایحه در واقع گرانبهای اونها به دست میاد. میگه این تکنیک خیلی پرزحمته و عملکرد بسیار بالایی داره و کیفیت منحصر به فرد و تضمین شده رو در واقع به شما ارائه میده. این خیلی برام جالب بود و این در واقع داخل سایتشون این رو نوشته بودن. خیلی خب این هم از مقایسه این دوتا عطر با هم دیگه و امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک و شیر یادتون نره. اگه تجربه استفاده از این دوتا عطر رو دارین حتما تو کامنت ها برای من بنویسین. خوشحال میشم. شاد و خوشرو باشین. خداحافظ.